ریال مادرید سرمربی این دسته معروف فوتبال رافا بنیتس را برکنار نموده فوتبالباز سابق منتخب فرانسه و ریال مادرید زین الدین زیدان را به این مقام تعیین کرد. در مرکز خبری ورزشگاه سانتیاگو برنابئو پرزیدنت ریال مادرید فلورنتینو پرز گفت همکاری با بنیتس خاتمه یافته رهبری دسته را زین الدین زیدان که تا این وقت سرمربی دسته جوانان ریال مادرید بود بر عهده می‌گیرد. زیدان که با همسر و 4 فرزندش به نشست مطبوعاتی آمده بود گفت او در هیجان است و می‌خواهد به زودترین فرصت کار را شروع کند. تا حال ریال درباره مهلت رهبری زیدان چیزی نگفته است. سبب برکناری بنیتس ظاهراً نتیجه های سست ریال و بحث های سرمربی با فوتبالبازان اساسی این دسته بود. زیدان در سال 2001 از یوونتوس ایتالیا به ریال مادرید گذشته 5 سال زیر پرچم این دسته هنرنمایی کرده است. سال 2002 در بازی فینالی جام قهرمانان اروپا زیدان به دروازه بایر لیورکوزن گل زده دستش را صاحب جام قهرمانان اروپا کرده است. سال 2006 در بازی فینالی جام جهانی فوتبال زیدان با سرش فوتبالباز ایتالیایی مارکو ماتراتزی را از پای افکنده از قوه آزمایی اخراج شد. بعد از آن فرانسه بازی را برد.